سلام دوستان عزیزم، به کانال من خیلی خوش اومدید. امشب اومدیم به یکی از مناطق پر جنب و جوش شهر تهران، خیابون جمهوری. یکی از مناطقی که مردم برای خرید و فروش گوشی به این منطقه میان. با من همراه باشید تا در ادامه ویدیو از این منطقه بازدید کنیم و توضیحاتی رو برای شما ارائه بدم. اکثر مردم از این خیابون خاطره خیلی خوبی دارن، چون یه بار برای خرید گوشی حتما به این منطقه اومدن، مخصوصا پاساژ علاءالدین. ولی ما بحثمون بیشتر روی پاساژ چارسو هستش که چندین سال الان اینجا افتتاح شده و قصد داریم اینجا رو با همدیگه یه نگاهی بندازیم. و اینجا هم که نگاه میکنیم گذر پاساژ علاءالدین هستش که من از داخلش رد شدم و مردم برای خرید گلس و لوازم جانبی گوشیشون میتونن از این دستفروش‌ها خرید کنن. خیلی خوشحال میشم اگه تا اینجای ویدیو با من همراه بودید، لایک و سابسکرایب بکنید و اون زنگوله رو هم بزنید تا شما اولین نفری باشید که از ویدیوهای جدید من مطلع بشه. در ادامه با من همراه باشید تا بریم داخل مجتمع چارسو. اگر بخوام در مورد بازار چارسو براتون بگم، بازار چارسو کلا 6 طبقه داره که طبقه همکف اون شامل فروشگاه‌ها و نمایندگی‌های محصولات صوتی تصویری اهم از سامسونگ، اپل و شیائومی و بعضی برندهای تجاری هستند. طبقه اول تا چهارم این مجتمع به فروش محصولات و کالاهای دیجیتال اهم از گوشی موبایل، تبلت، انواع گجت و غیره اختصاص پیدا کرده. طبقه پنجم شامل رستوران و فودکورت هستش که در زمانی که خستگی به شما وارد شده و دوست دارید یک جای استراحت به خودتون بدید، این طبقه بهترین جا برای شما میتونه باشه. میتونید برای خودتون غذا سفارش بدید از فودکورتایی که داخلش هست و با تنوع غذایی بسیار زیادی که داره روز خودتون رو سپری بکنید. و در آخر طبقه ششم هستش که یک نوع پرده سینمایی هستش با چندین پرده سینمایی و فیلم‌های روز ایران رو براتون اجرا می‌کنه و میتونید از اون سینماها لذت ببرید. با من همراه باشید تا کل این ساختمان رو با هم نگاه بکنیم و از جاهایی که فکر می‌کنیم برامون خیلی خوشایند هست فیلم برداری می‌کنیم و به دیدگاه شما میرسونیم. حتما منو لایک و سابسکرایب بکنید و اون زنگوله رو بزنید تا شما اولین ویدیوی من رو به زودی ببینید. با من همراه باشید.
اون مادر رو نمی‌بردم.
That's true.